این توقیه‌های چکن مسئول کاری ساکنی دهه چهارباغ از دهه به نام میرزاعلی ویس فی ناحیه واسه زیفنومی وطن و بوده با استقبال جشن عید ملی تاجیکان نوروز با درخواست نورسان و جوانان دختر شدند. در دهه چهارباغ خاله زیفنومی برابر دختر توقی چکن قلمکش ماهر است. این لحظه روی این متاع سفید نقش گل‌های بالای توقی را میکشد. دختر توقی چکن انا همین طور از نقش آفری آغاز می‌یابد. زیفنومی در ماه ینور با کمک فرزندانش همه گونه 30 توقی چکن دوخته است تا نوروز باشد. مقصد دارد که باز 100 توقی دیگر دوزد. توقی را خیلی بر وقت میدوختیم با ایبان رفت بود ایبان که با اثر اینا آغاز شد با دختن اثر کردیم موفق طلبات همی آدمو میدوزیم میوین میگن مورای خیلی بگین خیلی بدوزین گل بدوزین اینا بنویسین ما هم خیلی چه خیلی که همی خودشون میفورم خیلی میکنیم میتیمشون من یک توقی را 30-35 سو میفروشم با در همی خونه یک چیز دانی یوردم میتا مثال با یک نوستم با یک چیز میخرم هیچی نخرم روچکا و دفترش میخرم همه همی با همی هنر در هیچ وقت خور نمیشه هنر داشته باشی هنر من در یکون وقت خور نمیشه حاضر من که خودم پیر شدم حاضر دخترم میکنم میدوزم نشونش میدوزم میچسبونم. در دهه چهارباغ دهات به نام میرزاعلی ویس فی ناحیه واسه 5 نفر این زنان خانشین با خاله زیفنومی همراه شده در پیروی با او هنر دوزندگی را از خود نمودند. این گلدوزی ها را زنان با مصلحت همدیگر در یک جایگی دوختند. در چنین محیط دوختن توقی های چکن هم آسان گردید میگوید خاله زیفنومی. اکنون در دوختن توقی ها به زیفنومی دخترش کمک رسانیده هنر مادرش را نیز از خود کرده است. این نوروزی در نصیب بشه توقی دوختیم چودر دوختیم کتای چکن دوختیم همین چیزی پیشنهاد ممکنه همین چیزا ایودش میبریم. جلب زنان خانشین به شغل پرثمر و اعتبار بیشتر به کسب‌های مردمی دادن یکی از سمت‌های فعالیت کاری در جماعت دهات به نام میرزاعلی ویس بوده. به شغل جلب گردیدن این زنان نتیجه کارهای ترغیباتی کارمندان جماعت دهات میباشند. ما همین زن‌های خانشینی که در خانه شدن بیکار ما هم میور کوچه به کوچه گشته میورا مثال با کار شغل بستیم مثال با دوزندگی با پخت پزو همین زن‌هایی که در خانه شدن همش با کار تامینن در دهات. چی نتیجه دادمی؟ نتیجه خوب داد. بسیاری زن‌ها حاضر دیگه با کار شغل دارن فقط با دوختن لباس ها و مثال هنرهای مردمی که مثال پخت پزها با اینو سر کار دارن زن‌ها دیگه واسه در دهات بیکار نیستن زن‌ها بسیار همه با هنرهای خودش علاقه دارن. این کوچه دا میدرو مثال نه توقی میدوزن نه قراقی میدوزن کوچه دیگه دا میرن برای پخت پزها گام میزنم. من همچون رئیس زن‌های همین دهات گیو و گلندم و همین زن‌ها فقط همین شغل دارم که مثال همین زن‌ها همش با کار تامین شود. در دهات به نام میرزاعلی ویس چنین گروه‌های زنانه در دیگر دهات‌ها فعالیت پرثمر دارند. گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.